चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा. چه خبرشه؟ کی داره اینقدر زنگ میزنه؟ زنده داشت. این وقت شب کیه؟ منم نمیدونم، خدا بخیر کنه. یعنی کیه؟ همش داره زنگ میزنه. دارم میام. کیه این وقت شب؟ زنگ در رو خراب کردی. صبر کن. ویدا اینجا چی کار میکنی دخترم؟ دانیال کجاست؟ حالم خوب نیست. ویدا؟ زنده داشت. زنده داشت. ویدا دخترم عزیزم، چی شده؟ چرا این وقت شب تنها اومدی؟ دخترم همه چی خوبه؟ چرا تنها اومدی؟ دانیال کجاست؟ میخواین همه سوالاتون رو اینجا ازش بپرسین ببرینش داخل دیگه. دلم داره شور میزنه. نکنه اونا این وقت شب اونا از خونه بیرونش کردن. خدا نکنه. چی شده مادر؟ این چه حالیه؟ اون خونه رو ترک کرد. ویدا زنده داشت بگیرش. ویدا به هوش بیا عزیزم. به دکتر زنگ بزن. خواهش میکنم به هوش بیا عزیزم. چی شده؟ به هوش بیا. نمیدونم الان اونجا چه خبره. یعنی ویدا بهشون چی گفته؟ چی میخواد بشه؟ اونجا هم همه نگران شدن و من خیلی واسه خاله زینب نگران شدم. چقدر اون بیچاره ناراحت شده باشه. نمیدونم ویدا بهشون چی گفته. مامان لطفاً یه زنگ بزنین و خبر بگیرین. آخه پسرم زنگ بزنم چی بگم؟ و همه چی رو براشون توضیح بدین که برای ویدا سوء تفاهم پیش اومده. شما که همه چی رو میدونین، بهتون قبلا گفته بودم مگه نه؟ نه داداش، یه همچین حرفایی رو که پشت تلفن نمیشه زد. آدم پشت خط ممکنه منظور اصلی و نفهمه و سوء تفاهم پیش بیاد و به جای حل شدن مسئله همه چی به هم بخوره. اینجور مسائل حساس پشت تلفن حل نمیشن. خیلی خوب باشه، پس حاضر بشین بریم. زود باشین. وایسا پسرم، آروم باش. بذار من یه ذره فکر کنم. آخه به چی باید فکر کنین؟ با فکر کردن چی میشه؟ هرچی منتظر بمونیم مسئله خیلی بزرگتر میشه. میریم اونجا و همه واقعیت رو بهشون میگیم. پاشین بریم دیگه، زود باشین. پسرم هر اتفاقی که میخواست بیفته تا الان افتاده. به نظرم دیگه باید تا صبح منتظر باشیم. فردا صبح خودم باهات میام و باهاشون حرف میزنم. باید یکم صبر داشته باشیم. مامان جان تا فردا صبح خیلی دیر نمیشه؟ مامان فردا خیلی دیر آخه. پسر عزیزم اصلا نگران نباش. من که میدونم کاری نکردی. از خدا میخوام این مسئله به خوبی و خوشی تموم بشه پسرم. خانم دکتر چی شد؟ فشار خونش خیلی بالاست و با وضعیتی که دارن فشار خون بالا براشون خیلی خطرناکه. چه وضعیتی؟ یعنی چی؟ ایشون بار دارن، نمیدونستی؟ باردار؟ آره، تشخیص من اینه. واسه اطمینان بیشتر میتونین آزمایشم بدین. خانم دکتر این که خیلی خبر خوبیه. اینطور نیستن داداش؟ در کنار خوب بودنش خبر بدی هم هست. تو این دنیا چه آدمای ظالمی پیدا میشن. به جای اینکه تو این وضعیت مراقب دختر باشن از خونه بیرونش کردن. نه، بین زن و شوهر دعوای کوچیک پیش میاد. انشالله چیزی نیست. بفرمایید این داروها رو بخرین. اینا یه کمی خواب آورن. خوبه که بخوابه، چون یه خورده استرس داره. همون بهتر که استراحت کنه تا حالش بهتر بشه. اینو بدینش به من. به سعید میگم داروهاشو بگیره. ممنونم. بفرمایید من بدرقتون میکنم.
خدایا عشق منو همیشه تو دل ویدا نگه دار. دیگه نذار فاصله ای بین من و اون بیفته. پروردگارم ما دوتا رو هیچ وقت از هم جدا نکن. پشت این عشق باش. آقا سعید، این داروها رو برین بخرین لطفاً. خیلی خوب نسیمه، الان میرم. تا مواظب ویدا باش. چرا نگرانین؟ من خودم مراقبشم. اون دخترمونه. میدونم که دخترمونه. ما مواظبش نباشیم پس کی باید باشه آخه؟ سعید جان یه لحظه، حالا که این اتفاق افتاده به نظرم وقتشه با اونا تماس بگیرین تا ببینیم چی شده. چرا ساکت مونیم؟ با مادر دانیال حرف بزنین. آخه این چه کاریه؟ نصف شب ویدا رو از خونه بیرون انداختن. چطور ممکنه؟ کی با عروسش این کارو میکنه؟ خدا میدونه چی شده که اون نصف شبی تاکسی گرفته اومده اینجا. اما تماس گرفتن من درسته؟ اگه تماس نمیگیرین من میگیرم. مگه از مادر دانیال میترسم؟ نه تو این کارو نکن. به زن داداش زینب بگو که با مامان دانیال حرف بزنه، اینجوری بهتره. باش، زینب حرف بزنه. من چرا حرف بزنم؟ به من ربطی نداره. نه منظورم این نبود. فقط به زینب بگو که خودش تماس بگیره، همین. منم برم این داروها رو بگیرم که دیر شده. با زینب حرف بزن. من چه علاقه‌ای دارم با مادر اون حرف بزنم؟ بذار خود زینب حرف بزنه. الو، فریحه دخترم. مامان اگه دیدین به حرفتون گوش نمیده باهاش بحث نکنین، چون ممکنه مشکل بدتر از اینی که هست بشه. اگه صحبتاتون رو درک نکرد از دستش عصبانی نشین. باید یه خورده انعطاف پذیر باشین. باشه لازم شد بازم میریم. فقط دعا کنین که به حرفم گوش بکنه و دوباره برگرده با هم خونه. انشالله پسرم، امیدت به خدا باشه. من نگرانتم دخترم، تو هم با همون بیا. نه نگران نباشین، تنها که نیستم. عمو رحیمم خونه پیش من میمونه. آره دانیال، نظرت چیه که عمو رحیمم با خودمون ببریم؟ نصف شبه. مامان نگران نباشین لطفاً. احتمالاً الان خوابه، دیرمون شده، لطفاً بریم. خیلی خوب دخترم، بیا در رو پشت سرمون قفل کن. باشه بریم پسرم. مراقب خودتون باشین. خداحافظ. خداحافظ. خدایا بهمون رحم کن، مشکلاتمون رو حل کن. نمیتونم داداشو تو این فصل ببینم. دخترم نمیدونم چی شده. بذار ویدا به هوش بیاد تا بفهمم چرا این ساعت اومده. حتما بهم خبر بدین. بی صبرانه منتظرم. امیدوارم مسئله مهمی باشه تا دیگه به اون خونه بر نگرده. آمین. به خاطر اون دختر پسرم از این دنیا رفت. خودم یواش یواش آرامش زندگیشو ازش میگیرم. حالا ببین. دقیقاً مامان، نباید بذارین اونا آشتی کنن. شانس بهتون رو کرده. حالا از این فرصت استفاده کنین و یه جوری بینشون فاصله بندازین که نتونن به هم برسن. آره دخترم، میدونم چی کار کنم. اما مامان به مادر شوهر ویدا حتما زنگ بزنین. جوری حرف بزنین که جرأت نکنه اونجا بیاد. بهتره قبل از اومدنشون این کارو بکنین. آره اینم حرفیه. اگه اونا اینجا بیان و با هم حرف بزنن مشکلاتشون حل میشه و اینجوری دیگه با هم آشتی میکنن. ولی دخترم من نمیدونم مسئله چیه. با شوهرش دعوا کرده یا مادر شوهرش بیرونش کرده؟ شوهرش؟ فکر نکنم اون از خونه بیرونش کرده باشه، چون اون روز خیلی حواسش بهش بود. آره همینطوره، خیلی خاطر ویدا رو میخواد.
از این خاطرخواهی یکم دیگه مونده. هرچه سریعتر بهشون زنگ بزنین و نذارین بیان. همین کارو میکنم. خب تو قطع کن تا من زنگ بزنم. ولی بابا، مامان، حتما حواستون باشه بابا هیچی نفهمه یا زنمو زینب. حالا باید یه جوری این سوء تفاهم بینشون رو بزرگ کنین که دلشون بدجور بشکنه، همونطور که دل ما شکست. باشه عزیزم، ولی دخترم تو هم همش به من زنگ نزن. ممکنه بابات یه وقت به من شک کنه. اما مامان، هر وقت فرصت پیدا کردین به هم زنگ بزنین، برام تعریف کنین. باشه بهت میگم. مگه دیگه کیو دارم که حرف دلمو بهش بزنم؟ خب دیگه برو راحت بخواب. الان نمیتونم بخوابم، بی صبرانه منتظرم تا بالاخره بفهمم داستان چی شده. داستانم میفهمید فریه. بذار بهشون زنگ بزنم. تو گوشی رو قطع کن، من برم ببینم چی شده. باشه، به هم خبر بده. مراقب خودت باش. خداحافظ. الو؟ تو دانیالی نه؟ من نسیمم، زنموی ویدا. منو میشناسی درسته؟ با هم آشنا شده بودی. البته فکر نکنم که یادت باشه. تا حالا آدمی به سنگدلی تو زندگیم ندیده بودم. آخه با یه تازه عروس همچین کاری میکنن؟ پسرم حواستو جمع کن و به حرفام گوش بده و حرفامو اصلا فراموش نکن. ببین بینتون هر اتفاقی که افتاده ویدا دربارش چیزی نگفته، ولی این کاری که تو کردی اصلا قابل بخشش نیست. تا وقتی باهاش حرف نزدیم نمیتونی پاتو تو این خونه بذاری، پس اینجاها پیدات نشه، وگرنه خیلی برات بد میشه. همین الان هر جا که هستی سری دور بزن و برگرد برو خونتون. در خونه من به روی شما بسته است، فهمیدین؟ خجالت نکشیدین؟ نصف شب دختر مردم از خونه بیرون انداختین، با گریه اومد اینجا و دم در بیهوش شد و افتاد. این دیگه چه کار ظالمانه ایه؟ بهت گفتم که اصلا نمیخوایم باهاتون در این مورد حرف بزنیم و آقا سعیدم با اومدن شما به اینجا شدیداً مخالفت کرده، فهمیدی؟ اون اصلا با کسی شوخی نداره، پس به حرف من گوش بدین. ببین پسرم، هرچی باشه تو به خانوادمون اضافه شدی، ولی الان اصلا دیگه اینجا نیا. حالا تا بعدن که ببینم باز چی میشه. دیگه هرچی که لازم بود بشنوی تو الان بهت گفتم. آقا سعیدم شدیداً منع کرده که کسی باهات حرف نزنه، حتی زنداداش زینبم باهاش موافقه. ببین الان باید برگردی خونتون. آقا سعید فعلا خیلی عصبانیه، زینبم همینو میگه وقتی عصبانیت سعید آروم شد اون وقت حرف میزنیم. ببین شهناز خانم، خودم بهتون زنگ میزنم، اون وقت میتونین بیاین. از حرفم ناراحت نشین. خداحافظ. شد همونی که میخواستم. ببینم چی میشه. ویدا دخترم چشماتو باز کن. ویدا عزیزم، حالت چطوره مادر؟ خدا رو شکر. تو داری مادر میشی. مادر؟ آره عزیزم. ببین خداوند چه نعمت بزرگی بهت داده، چقدر بهت مهربونی کرده و تو چقدر خوششانسی. تو داری مادر میشی، بهشت زیر پاهات مادر. مطمئنم وقتی این خبر به گوش دانیال برسه از خوشحالی اصلا نمیدونه که چی کار کنه. نه مامان، به دانیال چیزی نگین،
لطفاً بهش هیچی نگین. چی؟ چرا ویدا؟ چرا به دانیال چیزی نگم؟ این بچه منه. اون هیچ حقی نداره. هیچ حقی. نه ویدا، به درگاه خدا استغفار کن. راجع به پدر بچت اینطوری حرف نزن. شما نمیدونین که اون چه کارایی انجام داده. ویدا، جلوی زنمو هیچی نگو. عزیز دلم، وقتی بهمون بگی اون وقت میفهمیم که چه کار کرده. اینطوری که نمیفهمیم. بیا چای تو بخور. چی شده؟ دخترم بگو چی شده؟ از من پنهون میکنی؟ من که مثل مادرتم. زنم هم جای مادره مگه نه؟ همه چی خوبه؟ چرا اینطوری تنها اومدی؟ اون چی؟ ما میخواستیم بریم ماحصل ولی نمیدونم مامانش از چی ناراحت شد که مخالفت کرد. واسه همینم من قهر کردم. ای بابا ویدا، مادر شوهرت اینطوریه؟ خب آره، بعضی مادرها اینجوری هن که به خوشحالی بچه‌هاشون حسادت میکنن، به خصوص به خوشحالی عروسشون. اون دل دخترمو شکونده. واقعا چه زن بدی. خب به هر حال عیب نداره، بذار دانیال بیاد، گوشاشو میکشم. راستی دخترم، غذایی هست که دلت بخواد برم واسه درست کنم؟ با این وضع واقعا اشتها واسه آدم نمیمونه. اما بازم هرچی دلت خواست فقط به من بگو، من خودم برات درست میکنم عزیزم. زن داداش، من برم واسه سعید صبحونه ببرم. باشه زن داداش. بخور مادر. من چیزی نمیخوام عزیز دلم، هیچی نمیخوام. مامان شما باید هر جور شده میرفتین خونه‌شون. چطوری میرفتم؟ نسیم خانم خیلی جدی گفت نیاین. با یه لحنی حرف میزد انگار ما آدمای زیر دستشیم. یه جوری عصبانی بود انگار من یه مادر شوهر ظالمم. مامان، دلخوش شدن ما الان معنایی نداره. بذار هرچی که دلشون میخواد بگن. این مسائل برای ما نباید اهمیت داشته باشه. من فعلا خیلی نگران داداشم. اون خیلی ناراحته. منم به خاطر پسرم از نصف راه برگشتم. اگه به زور میرفتم اونجا و اونا با من یا با دانیال درست صحبت نمی کردن، خب مطمئنن که نمیتونستم تحملشون کنم. پسرم کجا داری میری؟ بیمارستان. کجا باید برم؟ شما که از بیمارستان مرخصی گرفته بودین. مرخصی واسه ما اصل بود. وقتی نمیرم چه دلیلی داره که خونه بمونم؟ اصلا نمیشه. خداحافظ. خدایا، یعنی کی پسر منو چشم زده؟ مامان جان، همه چی به خیر میگذره. اینقدر نگران نباشین. این نسیمه داره ازمون انتقام میگیره. انگار یه فرصت گیرش اومده. مامانون با ما چه دشمنی داره؟ تو مگه نمیدونی سائم پسر اون بوده؟ یادته که تو ولیمه دانیال و ویدا چقدر با طعنه با همون حرف میزد؟ شما لطفاً بی خیال اون بشین و اصلا بهش فکر نکنین. فعلا به فکر زنداداش باشین. من زنگ بزنم حرف میزنین؟ چه حرفی بزنم؟ اگه اون به حرفم گوش نده چی؟ پس
اگه موافقین من یه سر برم اونجا. نه، به هیچ وجه. تو هیچ جا نمیری. فعلا باید منتظر بمونیم تا عصر ببینیم چی میشه. شاید خودشون تماس گرفتن. اگه نگرفتن بعدش یه فکری میکنیم. خب فعلا نگران نباشین، من براتون چای میارم. دخترم، راه حل هر نگرانی که چایی نیست آخه. تو فقط دعا کن. چشم، دعا میکنم. ای صاحب زمین و آسمان، دلهای ما را همیشه شاد نگه دار و خورشید عشقمون روز به روز روشن‌تر شود. آمین. ما همیشه همدیگر رو دوست داشته باشیم و با هم زندگی کنیم و با هم بمیریم. آمین. ویدا دخترم، چی شده؟ ها؟ چی شده عزیزم؟ مامان، دلم برای سایم تنگ شد. ببین دخترم، تو مگه قول ندادی که دیگه یاد سائم نمیافتی؟ دخترم، سائم دیگه نمیتونه بیاد. اون دیگه هیچ وقت تو زندگیت نمیاد مادر. الان همه زندگی تو دانیاله، شوهرت. تو فقط یه اسم باید به یاد داشته باشی و اون اسم دانیاله. من از اون متنفرم. اصلا نمیخوام بهش فکر کنم. شما میگین فقط اسم اون رو یادم باشه؟ نمیخوام حتی اسمشم بشنوم هیچ وقت. چرا مادر؟ حرف بزن. مگه دانیال چی کار کرده که تو انقدر یه هوی ازش متنفر شدی مادر؟ مامان، لیاقت اون نفرته. اون اصلا لیاقت عشق نداره. نسیمه، تو چرا اینجایی؟ بیا بریم پرونده‌مو پیدا کنیم. باید عجله کنیم. باشه باش. اومدم. خروس بیمحل. بیا دیگه. یا بسه. بسه مادر. بسه. دانیال و ویدا باید دیگه تا الان رسیده باشن. مگه ساعت چنده؟ آره احتمالا رسیدن. والا دریغ از این که یه تماس بگیرن. دانیال خیلی خوشحاله. واسه همین فراموش کرد. دانیال هنوز اینجاست؟ خیر باشه. این الان باید... چی شده دانیال؟ چرا بیمارستانی؟ الان باید اسلام آباد باشی. قسمت نشد اونجا برم. همه چی خوبه؟ چی شده؟ همه چی تموم شده. چی شده؟ چی تموم شده؟ ویدا رفت. چی؟ کجا رفته؟ حرف بزن، چی شده؟ اون همه چی رو فهمید. ترکم کرد. منو ترک کرد و برای همیشه رفت. خدای من. یعنی چی رو فهمیده؟ چرا رفته؟ یکی یه چیزی بگه. بیا بریم توی اتاق، اونجا با هم حرف میزنیم. بیا بریم. مامان، من خیلی دلم داره شور میزنه. میخوام با عمو رحیم برم خونه ویدا ببینمش. اومدم ازتون اجازه بگیرم. باشه، تو برو. شاید یه راه حلی پیدا بشه.
آره مامان، واسه همین میرم. باشه عزیزم، مواظب باش. چشم مامان. ببین دخترم، اگه به من نیازی بود عمو رحیمو بفرست دنبالم، خودمو بهتون میرسونم. خب چرا الان نمیایین با هم بریم؟ اینطوری بهترم هست. نه نسیمه گفت که من نیام. چون اونا تو عصبانیت یه حرفی زدن، ما باید بهشون گوش بدیم. بی خیال زنده داشت بشیم و هیچ کار نکنیم. شما که میدونین اون ضربه بزرگی خورده. شما خودتون فکر کنین اگه من جای اون بودم منم همون کارو میکردم که زنده داشت کرده. مامان، ما باید احساسات اونو بیشتر از بقیه درک کنیم. آره دخترم، از دیشب منم دارم به همین فکر میکنم. حتما خیلی ناراحته، درکش میکنم. این غم خیلی بزرگیه. اما رافه، پسر منم تقصیری نداره. میخوام برم همین سوء تفاهمو از بین ببرم. خب دیگه برم. آره دخترم، در پناه خدا به سلامت بری و برگردی. عمو. دانیال، واقعا برات متاسفم. همیشه گفتی که من دوست صمیمیتم، ولی یه همچین موضوع به این مهمی رو هیچ وقت به من نگفتی. چی بهت میگفتم؟ اتفاقیه که افتاده دیگه. چه میدونستم که این موضوع بزرگترین مشکل زندگی من میشه و باعث میشه بین من و ویدا جدایی بیفته. آیزا، دانیال نمیدونسته که صاحب شوهر ویدا بوده. خب وقتی فهمید، اون موقع که میتونست بهم بگه نه؟ اون وقت بهش یه راه حل خوب میدادم و اینجوری نمیشد. آیزا، منم این موضوع رو خیلی دیر فهمیدم. خیلی خوب، من معذرت میخوام که زودتر بهتون نگفتم، ببخشید. باید ببخشیم. مطمئنم الان داری زجر میکشی، وگرنه باید بدونی که راحت از این موضوع نمیگذشتم. آیزا، الان فقط تو میتونی یه کاری کنی. لطفاً بهش کمک کن. منم درگیر همینم که چیکار کنم. دانیال، از وقتی که ویدا رفته باهاش حرف زدی؟ بهش زنگ زدی؟ خب یعنی چطور زنگ میزدم؟ دیشب خیلی ناراحت بودم، اونم وقتی از خونه رفت. خب دانیال، منظورت چیه؟ مگه چطوری رفت؟ یه زنگ میزدی؟ شورشو در آوردی. خب اینو بگو، حداقل بهش پیام میدادی. وای، زود باش همین الان بهش پیام بده. یه پیام نشاید لازم شه چند تا پیام بهش بدی. کوتاه نیا. آیزا، اون خودش بهش پیام میده. تو لطفاً برو پیش ویدا. آره، باید سریعتر برم پیشش. آیزا، یادت باشه باید حتما راضیش کنی. باید کینه‌ای که تو دلشه رو از بین ببره. لطفاً. واسه همون میرم. بالاخره دوستشم، باید کمکش کنم. اونم دوستمه. آیزا، ببین، اول به حرفای ویدا گوش کن، چون اون الان به یه دوست نیاز داره. یکی که حرف دلشو بهش بگه. با آرامش به حرفاش گوش کن و بعد بهش دلداری بده و راضیش کن. باشه؟ نگران نباشین، درستش میکنم. فعلا مراقب این باشین که کارش به بیمارستان کشیده نشه. حالم خوبه. اسکندر قبلا منو با چیزی که قرار مواجه بشم آماده کرده بود. خیلی باید تاوان بدم. دانیال، تو گناهکار نیستی. فقط
یه اشتباه کوچیک و کاملا اتفاقی کردی. هر کی جای تو بود همین کارو میکرد. خودتو اصلا مقصر مرگ سایم ندون. اینا همش کار خداست. ای کاش ویدا هم همه اینا رو درک میکرد که من مقصر اصلی نیستم. اگه میخواد ازم ناراحت باشه حداقل حرف از ترک کردنم نزنه. بدون اون نمیتونم زندگی کنم. من میمیرم. به این راحتی ها نمیذارم بمیری. فعلا باید حساب پس بدیم. به چی داری نگاه میکنی؟ به ویدا پیام بده. همه چی درست میشه. ویدا بر میگرده. پس بهش پیام بده. तेरे मर जाने साई ते जिउंदे नू मार मुकावे तू बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिला दा चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा हर पल रहे साथ तेरा हाथों में हो हाथ तेरा तू आशिकी मेरी कब से मेरी इल्तिजा है यही रब से तू ही मिले मुझे हर जगह